حکمت خدا چه صیغه‌ای بود. به نام خداوند بخشنده و مهربان. مهربان میدونی من کجام؟ اصلا منو میشناسی؟ من یه بنده رو زمین. زمین میدونی چه جور جاییه؟ اینجا جاییه که زمستون دلتنگ آفتاب میشن، زیر آفتاب دلتنگ بارون میشن، زیر بارون چتر میگیرن رو سرشون، آرزوی برف میکنن، برف میاد جشن میگیرن، 2 روز بعد بهش میگن لجند. اینجا برای به دست آوردن هم دیگه به در و دیوار چنگ میزنن، بلکه وابستت میکنن زیر میز میزنن، میگن کفر نگو خدا قهرش میگیره. مگه الان آشتی؟ این همه شب رو به قبلت زجه زدم و اشک ریختم، ناز تو کشیدم، الانم یه بار تو ناز منو بکش. احساس میدی بعد میندازی تنگ دلایی از جنس سنگ. اگه هرچی خواستم بهش نرسیدم، گفتن خدا به وقتش میده. بابا وقت من تموم شد. خدایا اگه صدامو میشنوی، عمر من داره تموم میشه، دیگه وقتشه یه کاری بکن.